السلام علیکم دوستان عزیز. کسی را که دوست می‌داری برایش وقت جدا کن، وگرنه وقت او را از تو جدا می‌کند. در ماه شریف رمضان یتیمان را از خوراک سیر کردن بهترین ثواب است. ماهی برکت از آسمان می آید، صوتی خوش قرآن از آن می آید. تبریک به مؤمنان عاشق پیشه، تبریک بهار رمضان می آید. سراغ کلبه ما را کسی جز غم نمی گیرد، خوشا روزی که غم هم گم کند ویرانه ما را. بیچاره وار گریه مکن پیش زندگی، کن هیچ وقت گوش به افغان نمی دهد. چون شه سوار خیز و به زورش سوار شو، که این اسب مست تن به ضعیفان نمی دهد.